توی این ویدیو قراره بریم سراغ زمانی که جادو و جادوگری نه یک خرافه بلکه باور و اعتقادی ریشه‌دار بین مردم بود. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشین تا در کنار هم نگاهی واقع گرایانه به تاریخچه جادو و جادوگری داشته باشیم. جادو و جادوگری فارغ از اینکه ماهیت واقعی دارن یا نه، بخش مهمی از گذشته هر ملیت رو شکل میده. به خصوص وقتی صحبت از داستان‌های دینی یا تاریخ باستان میشه، این موضوع هم رنگ واقعی تری به خودش میگیره. البته توی این ویدیو کلاً کاری به افسانه ها نداریم و میخوایم از دید تاریخی به این قضیه نگاه کنیم. اول قراره از این بگیم که لقب جادوگر به کیا نسبت داده میشد و مردم چه دیدی به این موضوع داشتن. اگه از دید مردم دوران باستان به این سوال جواب بدیم، جادوگری عمدتاً به آدمای خوبی نسبت داده میشد که کارهای درمانگری یا نمایندگی بت‌های خدایان رو به عهده داشتن. اما اگه قرار باشه از دوران بعد از تولد مسیح و قدرت گرفتن کلیسا در چند دهه بعدش بگیم، خب این جریان خیلی تغییر میکنه. جادوگرای اون زمان علاوه بر درمانگری میگفتن که توانایی احضار روح و انجام انواع طلسم‌های عجیب رو هم دارن. اغلب اینجور افراد زنان میانسال یا مسنی بودن که معمولاً همسری نداشتن یا بیوه محسوب میشدن. البته مردهایی هم بودن که ادعای جادوگری میکردن. در ادامه وقتی مسیحیت در اروپا به قدرت زیادی رسید، از طرف کلیسا جادوگری هم یک جور عمل شیطانی خطاب شد. میگفتن کسایی که به جادوگری رو میارن با شیطان معامله کردن و باید نابود بشن یا هر طور شده ازشون دوری کرد. حالا این وسط خیلیا فقط برای گول زدن و خالی کردن جیب مردم خودشون رو جادوگر خطاب میکردن و روحشون هم خبر نداشت که قراره چقدر مورد آزار و اذیت قرار بگیرن. البته یک سری چیزای دیگه هم بود که باعث شد تا آتیش نفرت مردم نسبت به جادوگرها بیشتر و فراگیرتر بشه. به عنوان مثال با شروع دوران قرون وسطی جنگ‌های زیادی شکل می‌گرفت و مردم همش با مرگ و قحطی روبرو می‌شدن. خب وقتی این اتفاقات می‌افتاد، مردم و حکومت‌های اون موقع اگه جادوگری و دور و بر خودشون می‌دیدن، اتفاقات رو گردن اون مینداختن و با از بین بردنش یک جورایی دل خودشون رو آروم می‌کردن. البته بعید هم نبود که از روی اعتقادات دست به چنین کارایی بزنن. خلاصه این اتفاقات ادامه داشت تا شروع و گسترش بیماری طاعون سیاه که مرگ سیاه هم خطاب میشه. طاعون سیاه با در نظر گرفتن جمعیت مردم اون زمان یکی از ویرانگرترین بیماری‌های همه‌گیر تاریخ بود و در سالهای 1347 تا 1353 میلادی کل اروپا رو تسخیر کرد. با اینکه آمار دقیقی وجود نداره، اما حد زده میشه که این بیماری حدود 30 تا 60% جمعیت اروپا، یعنی چیزی نزدیک به 75 تا 200 میلیون تلفات داشت. حالا فرض کنید که طاعون به یک شهر یا روستا رسیده و مردم در حال دست و پنجه نرم کردن با مرگ هستن. اگه اون اطراف کسی رو پیدا میکردن که به جادوگری شهرت داشت، همه چیزو گردنش مینداختن و خیلی زود کارش رو یکسره میکردن. چون خیلی‌ها فکر میکردن که طاعون حاصل یک نحسیه که گریبانگیر مردم شده. با شدت گرفتن طاعون، نفرت و شکار جادوگرها هم بیشتر میشد. این وسط خیلی از زنها که شوهری نداشتن یا فقط سنشون بالا بود، مورد اتهام جادوگری قرار میگرفتن و دستگیر میشدن. بعدش هم بیگناه زیر فشار شکنجه اعتراف میکردن که جادوگرن و اعدام میشدن. در اواخر قرن 15 این تنفر دیگه به اوج خودش رسید. در حدی که اگه دختری به طور طولانی مدت ازدواج نمی‌کرد، ممکن بود توسط افراطی‌ها به جادوگر بودن متهم بشه و زن‌های مسن هم اصلاً امنیتی نداشتن. بین سالهای 1500 تا 1660 حدود 80,000 فرد مظنون به جادوگری که 80% هم زن بودن در اروپا اعدام شدند. آلمان بیشترین نرخ اعدام‌های مرتبط با جادوگری رو داشت و ایرلند کمترین. همچنین یکی دیگه از دلایل بیشتر شدن کشتار انتشار کتابی به اسم چکش جادوگران بود.
این کتاب در سال 1486 توسط 2 راهب دومینیکن آلمانی نوشته شده بود. سعی داشت تا راه‌های شناسایی جادوگران را به مردم آموزش بده. اما در اصل این کتاب باعث شد تا افکار جامعه حتی بیشتر از قبل نسبت به جادوگران منفی بشه. شاید واسهتون جالب باشه که بدونین همین کتاب برای بیش از 100 سال در کنار کتاب مقدس پرفروش‌ترین کتاب در اروپا بود. دیگه خودتون احتمالاً حدس میزنین که گسترش چنین تفکری چه قدرت زیادی رو در اختیار افراطی‌ها قرار داده بود. حالا میرسیم به سالهای حدود 1690. با اینکه نفرت از جادوگران توی اروپا کمتر شده بود، در مقابل این موضوع در آمریکا تازه داشت شدت میگرفت. به خاطر اینکه اون موقع آمریکا دوران تنش‌زایی رو سپری میکرد و در کنار چالش‌های مختلف درگیری‌های زیادی هم با بومیان آمریکایی داشت. یعنی اینجوری میشه گفت که هر جا جنگ یا بیماری بود، جادوگران هم متهم ردیف اول بودن. در واقع یکی از معروف‌ترین دادگاه‌هایی که علیه جادوگرا شکل گرفت توی آمریکا بود. سال 1692 سیلم واقع در ماساچوست. در این شهر قحطی و بیماری عجیبی رواج پیدا کرده بود. به عنوان مثال چند تا دختر نوجوان از جمله بتی پاریس و ابیگیل ویلیامز انگار یک جور مریضی خاص و ناشناخته‌ای گرفته بودن. اونا رفتارهای عجیبی از خودشون نشون میدادن و بعضی وقتا هم درگیر تشنج میشدن. وقتی دکترها هم نتونستن علت این مریضی رو تشخیص بدن، منشأ این مریضی رو به موضوعات ماورایی ربط دادن. حتی خود اون دخترها هم بعضی از زنان مسن، بیوه یا فقیر رو مقصر اعلام کرده بودن که البته گفته شده این اتهاماتشون تحت فشار افراطی‌ها و مریضی شدیدی که داشتن بوده. خلاصه این اتفاقات باعث شد تا خیلی ها قربانی این عقاید خرافی بشن و جونشون رو از دست بدن. ابتدا 3 زن به نام‌های سارا گود، سارا آزبورن و تیتوبا در پی این اتفاقات به جادوگری متهم و دستگیر شدند. البته گفته شده که تیتوبا بعد از دستگیری به انجام جادوی سیاه اعتراف کرده. حالا اینکه زیر شکنجه همچین چیزی گفته یا نه مشخص نیست. و در 10 ژوئن همون سال بریجیت بیشاپ اولین فردی بود که در جریان محاکمات جادوگری سیلم به دار آویخته شد. بعدش هم حدود 150 نفر دیگه متهم که 18 نفر اونا اعدام شدن. این وسط حتی 6 تا مرد هم مورد اتهام جادوگری قرار گرفتن و خب اونا هم به مرگ محکوم شدن. امروزه حد زده میشه که دلیل اون مریضی‌های عجیب به خاطر استفاده اشتباه از یک نوع قارچ سمی بوده که عوارضی مثل اسپاسم و توهم رو به فرد منتقل میکرد. در ادامه اوضاع یه خورده بهتر شد و در ایالت‌ها قانونی به تصویب رسید که اتهام دروغین جادوگری رو جرم تلقی میکرد. مثلا بین سالهای 1626 تا 1730 حدود 24 محاکمه جادوگری در ویرجینیا برگزار شد که خب هیچ کدوم از متهم‌ها اعدام نشدن و از اون به بعد اوضاع همینطور بهتر و بهتر شد و این نفرت عجیب و غریب تقریبا از بین رفت تا حدی که دیگه امروزه کسی به جرم جادوگری دستگیر یا اعدام نمیشه. حتی جادوگرها همین الان هم فرقه خاص خودشون رو به اسم ویکا دارن. این فرقه در سال 1954 به دست جرالد گارنر جادوگر انگلیسی تأسیس شد. پیروان ویکا علاوه بر اینکه اعتقادی به خدا ندارن، برخلاف باور عموم شیطان پرست هم نیستن. اونا طبیعت رو میپرستن و اصلا کاری به کار کسی ندارن. البته طبیعت از نگاه اونا به معنی هر چیزیه که بدون فشار یا اجبار به وجود اومده باشه. شعار اصلیشون هم اینه که تا وقتی جنبنده ای رو اذیت نمی کنید و اراده خودتون رو به کسی تحمیل نمی کنید، هرچه در سر دارید رو انجام بدید. این فرقه یک کتاب به اسم سایه ها هم داره که فاقد نوشته یا متن خاصیه. در واقع هر عضو ویکا باید یک دونه از این کتابا رو داشته باشه و هر چیزی که فکر میکنه باید نوشته بشه رو بنویسه، مثل خاطرات، احساسات، رویاها و حتی جادوهایی که باشون در ارتباطه. با وجود اینکه امروزه کسایی که ادعای جادوگری میکنن توسط دولت‌ها مورد آزار و اذیت قرار نمیگیرن، متاسفانه
هنوز هم بعضی از مردم در برخی نقاط جهان این نفرت دیرینه رو حفظ کردن و راه همون افراطی‌های قرون وسطایی رو ادامه میدن. و این بود ویدیوی ما از تاریخچه جادو و جادوگری. اگه از ویدیو خوشتون اومده لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. زنگوله نوتیفیکیشن هم حتما فعال کنید تا اول نفری باشین که میاین و ویدیو جدیدمون رو میبینید. مرسی که تا اینجا ویدیو با من همراه بودین. تا ویدیو تاریخی افسانه بعدی مواظب خودتون باشید.